به دولت‌ها بگم امروز جای مجامله و ملاحظه کاری و بی‌طرفی نیست. امروز روز سکوت کردن نیست. اگر دولتی در میان دولت‌های اسلامی به هر شکلی، به هر بهانه‌ای از رژیم صهیونی حمایت بکنه، چه با عادی‌سازی روابط، چه با بستن راه کمک به فلسطین، چه با توجیه جنایات صهیونیست‌ها، یقین بدانه که ننگ ابدی بر پیشانیش خواهد ماند. البته حساب اخروی هم هست، قیامت هم هست، جزای الهی هم هست که خیلی سخته، خیلی سنگینه، پیش خدا جواب نمیتوانن بدن. اما فقط جزای اخروی نیست، در دنیا هم ملت ها این خیانت رو فراموش نخواهند کرد و دولت ها بدانند با تکیه به رژیم صهیونیستی برای هیچ دولتی امنیت به وجود نمیاد. نمیتوانند امنیت رو نمیتوانند با تکیه به رژیم صهیونیستی به در بیارن، چون رژیم صهیونی به حکم قاطع الهی در حال فروپاشی است و انشاءالله دیری نخواهد پایید.